آنچه در این قسمت خواهید دید. این مجموعه بازآفرینی سینمایی داستان‌های شاهنامه است. در روایت این اثر، افزون بر شاهنامه فردوسی بزرگ، از منابع تاریخی، افسانه‌های کهن، روایت‌های محلی و سنت‌های شفاهی ایران باستان نیز برای گسترش جهان داستانی و شخصیت پردازی بهره گرفته شده است. شاهنامه، فصل دوم، قسمت ششم. جنایت ضحاک در آذربایجان. ارائه شده توسط پرشین میثولوژی. در آن سالها که فریدون در غار اسپهبد خورشید پرورش می‌یافت، اژیر به عنوان سفیر همدلی ایران از سوی انجمن خردورزان به گوشه و کنار ایران شهر سفر می‌کرد و با بزرگان و سرداران میهن پرست اقوام گوناگون دیدار و رایزنی داشت تا بذر همبستگی را در سراسر این سرزمین بگستراند. او سرانجام راه خود را به آذربایجان گشود و خود را به این قلعه که ما آن را به نام قلعه بابک میشناسیم رساند تا با هارپاگ، یکی از سرداران نامدار این دیار، دیدار کند. درود بر شما جناب هارپاگ. از دیدار شما بسیار خرسندم. درود بر شما جناب اژیر. حضور شما را در آذربایجان خیر مقدم میگم. من هم از دیدار شما بسیار خوشبخت شدم. جناب هارپاگ، لطفاً برایم تعریف کنید که ضحاک چه ستمی در حق شما کرد؟ داستان از این قرار بود. در آن سالها که ضحاک فرمان کشتار نوزادان پسر را داده بود، همسر من نیز باردار بود و به خاطر لطف و اعتمادی که مردم این دیار به من داشتند، همه کسانی که همسرانشان باردار بودند یا به تازگی صاحب نوزاد پسر شده بودند، به خانه من آمدند و از من یاری خواستند. هارپاگ گرامی، شما در آذربایجان به نیکی و درستکاری شناخته می شوید. ما امروز نزد شما آمده ایم تا از شما یاری و راهنمایی بخواهیم. برخی از ما صاحب نوزاد پسر شده ایم و برخی دیگر چشم به راه زاده شدن فرزندانمان هستیم. ضحاک و مزدورانش در پی کشتن فرزندان ما هستند. از شما خواهش می کنیم که به داد ما برسید و ما را تنها نگذارید و اندیشه‌ای برای نجات فرزندانمان کنید. بانو آذرمهر، شما نیز به خواست یزدان فرزندی در راه دارید و بهتر از هر کسی می‌دانید که ترس از دست دادن فرزند چه آتشی در دل یک مادر می‌افکند. ما هر روز و هر شب با این هراس زندگی می‌کنیم که مبادا ضحاک و مزدورانش فرزندانمان را از ما بگیرند. از شما خواهش می‌کنم صدای ما را بشنوید و در این روزهای سخت ما را همراهی کنید. حتما عزیزانم، رنج شما رنج ماست. شما را از خود جدا نمی‌دانیم و در این روزهای سخت در کنار شما خواهیم ایستاد. مطمئن باشید من و هارپاگ هر کاری که از دستمان برآید انجام خواهیم داد تا فرزندان این سرزمین از گزند ضحاک در امان بمانند. همان گونه که بانو آذرمهر گفت، ما شما را تنها نخواهیم گذاشت. اما هیچ دژی با دستان یک یا دو نفر برپا نمی شود و هیچ ملتی بدون همدلی و پایداری
از روزهای سخت عبور نخواهد کرد. از همین رو بر آنم که با یاری همه شما بر فراز کوهی بلند و دور از چشم ضحاک و مزدورانش دژی استوار بنا کنیم. دژی که پناه زنان و کودکانمان باشد. دژی که امید فردای ما باشد. آری، ساختن آن آسان نخواهد بود. سنگ بر سنگ نهادنش، نگهبانی از آن و پاسداری از فرزندانمان از همه ما کوشش و از خودگذشتگی خواهد خواست. اما من به شما میگویم اگر دست در دست یکدیگر بگذاریم این کار شدنی است. فرزندان ما سزاوار ترس و پنهان شدن نیستند. باید فرصت آن را داشته باشند که بزرگ شوند، بیاموزند و نیرومند گردند. و چه کسی می‌داند؟ شاید روزی همین کودکان امروز مردان و زنانی شوند که بساط ستم را از این سرزمین برچینند. پس از شما می‌خواهم که در این راه همراه ما باشید، نه برای من، نه برای آذرمهر، بلکه برای آینده فرزندانتان، برای روزی که دیگر هیچ مادری از بیم ضحاک اشک نریزد. پس از آن من و دیگر مردان آذربایجان بیدرنگ راه این کوه را در پیش گرفتیم و ساخت این دژ را با همه سختی‌هایش آغاز کردیم. کار آسانی نبود اژیر، اما هیچ یک از ما از رنج این راه شکایتی نداشت، زیرا می‌دانستیم هر سنگی که بر این دژ نهاده می‌شود پناهی خواهد بود برای فرزندان این سرزمین. به یزدان سوگند، از دیدن فرزندمان چنان امیدی در دلم زنده شد که گویی همه تاریکی های جهان رنگ باختند. وقتی گفتی فرزندمان نور را به دل تو آورده و تو را از تاریکی ها دور کرده است، نامی در ذهنم نقش بست. نام او را آرشام بگذاریم. نامی که یادآور نیرو، استواری و دلاوری. چهار سال از ساخت دژ گذشت.
در این سالها آرشم نیز بزرگتر شد و ما می‌کوشیدیم تا آنجا که در توانمان بود نوزادان و کودکان را در این دژ پناه دهیم و آنان را از گزند ضحاک و مزدورانش در امان نگه داریم تا آنکه روزی جناب هارپاگ، در شهر شنیدم که ضحاک رد همان کودکی را که سالها در جستجویش بود را در شهر ری پیدا کرده است. میگویند فرمان کشتن نوزادان و کودکان پسر را نیز لغو کرده. شاید دیگر فرزندانمان در امان باشند و بتوانیم به شهر بازگردیم. بروید و همه جا را به دقت بررسی کنید. باید مطمئن شویم که بازگشت ما به شهر خطری برای فرزندانمان در پی نخواهد داشت. مردان ما رفتند و در شهرها و آبادی‌های پیرامون جستجو کردند. پس از چندی مطمئن شدند که فرمان کشتن کودکان پسر واقعاً لغو شده است. پس ما نیز تصمیم گرفتیم به همراه خانواده‌هایمان دژ را ترک کنیم و به خانه‌های خود بازگردیم. مردم شهر که پس از سالها دوباره خانواده‌ها با عزیزان خود را می‌دیدند، با شور و شادی به پیشواز ما آمدند. اما ما نمی‌دانستیم که در همان هنگام در آن سوی شهر ضحاک نیز وارد آذربایجان شده است و این استقبال پرشکوه را با چشمان خود تماشا می‌کند. آنجا چه می‌گذرد؟ این هیاهو برای چیست؟ این مردمان از چه کسی استقبال می‌کنند که چنین شادمانی به راه انداختند؟ همین الان متوجه خواهم شد چرا این مردم شادی می‌کنند. شاد بودن مردم چیزی است که من به شدت از آن متنفرم. خوب گوش‌هایت را تیز کن حیوان تا بهتر بشنوم چه میگویند. یزدان را سپاس که هارپاگ جوانمرد را بر سر راه ما قرار داد. اگر او نبود چگونه می توانستیم کودکانمان را از چنگ ضحاک دشخیم پنهان کنیم؟ و چه روز نیکویی است امروز که پس از این همه سال دوباره هارپاگ و عزیزانمان را در کنار خود می بینیم. آنگونه که من دریافتم یکی از بزرگان این شهر به نام هارپاگ سالها نوزادان و کودکان پسر را پنهان می کرده تا از دست مأموران ما در امان بمانند. اکنون نیز پس از آن که فرمان کشتن کودکان را لغو کردید، او به همراه خانواده ها و کودکانی که پناه داده بود به شهر بازگشته است. به همین سبب در میان مردم اعتبار و محبوبیت بسیاری پیدا کرده است و آنان او را چون یک قهرمان می نگرند. سرورم، به گمان من هارپاگ نمونه آشکار سرپیچی از فرمان شماست. اگر چنین کسی بیکیفر بماند، دیگران نیز به پیروی از او دلیر خواهند شد. باید کاری کرد که سرنوشت او برای همه مردمان ایران شهر درس عبرت باشد. درست است. چنان کیفری در انتظار او خواهد بود که همه ایران شهر بفهمند ایستادن در برابر ضحاک چه سرانجامی دارد. و دیگر هیچ کس جرأت سرپیچی از فرمان مرا به خود ندهد. چند روزی گذشت تا اینکه یک روز چند تن از سربازان ضحاک به خانه من آمدند. آنها گفتند ضحاک تو را فراخوانده است و باید همراه ما به امارت او بیایی. و من نیز چون چاره ای نداشتم همراهشان رفتم. اما درست فردای آن روز در حالی که مرا به سوی امارت ضحاک می بردند، اتفاقی ناگوار برای آذرمهر و آرشام رخ داد. اتفاقی که هنوز هم جگر من و آذرمهر را می سوزاند.
برو همین حالا آن کودک را بگیر و به امارت ضحاک بیاور. ارشم، پسرم، ارشم من. با لایک و سابسکرایب از ما در مسیر زنده کردن و جان بخشیدن به شاهنامه فردوسی بزرگ حمایت کنید. سرورم، نقشه ما همان گونه که پیش بینی می‌کردیم به انجام رسید. گرگ جسد فرزند هارپاگ را به امارت بسیار عالی. جسد را به آشپزخانه ببرید. به آشپزان بگویید از گوشتش خوراکی در خور هارپاگ فراهم کنند. خوراکی که تا پایان عمر طعمش را از یاد نبرد. این دژخیم خونریز چه نقشه شومی در سر دارد که مرا به این قصر اهریمنی فراخوانده است. مورد احترام ترین مرد آذربایجان، چه افتخاری نصیب ما شد که دعوت مرا پذیرفتی و به بزم من آمدی. امشب خوراکی برایت آماده کردم که گمان نمی کنم در همه عمرت همانندش را چشیده باشی. ببین چقدر برای من ارزشمندی که شخصاً برای خوش آمدگویی به پیشوازت آمدم. بفرما. بزم که بی شراب نمی شود. ساقیان، پیش آیید و جامها را لبریز کنید. هرچه باشد امشب مهمانی ارجمند در میان ماست. بنوشیم به سلامتی و پایداری تخت حکومت ما. باشد آنان که فرمان من را نادیده میگیرند داغ نافرمانی بر دلشان بماند. مطربان بنوازید و تو رقاص برقص که امشب شبی نیکوست. این چه حالی است که من دارم؟ چرا با هر لقمه‌ای که از این خوراک می‌خورم قلبم به درد می‌آید؟ این بغض سنگین چیست که این چنین گلویم را می‌فشارد؟ جناب هارپاگ، از خوراکی که برای تدارک دیده بودیم لذت بردی؟ از لطف شما سپاسگزارم. خوراک عجیبی بود. اما میدانی این خوراک با چاشنی کیفر نافرمانی آماده شده بود. کیفر نافرمانی؟ منظور شما چیست؟
متوجه سخنتان نمی‌شوم. نافرمانی همان است که تو ابله به خودت اجازه دادی کودکان آذربایجان را پنهان کنی تا فرمان من اجرا نشود. چه کسی به تو چنین جسارتی داد که در برابر خواست ضحاک بایستی؟ و اما میدانی آن خوراکی که اکنون خوردی از چه فراهم شده بود؟ از گوشت فرزند خودت. آری هارپاگ، تو دقایقی پیش از گوشت پسر خیش خوردی تا همه بدانند خشم ضحاک چه سرانجامی برای نافرمانان دارد. او را از عمارت من بیرون بیندازید. نمیخواهم بیش از این چشمم به او بیفتد. بلند شو مرد، نگذار دشمنت شکستنت را ببیند. این داغ از آن سنگین تر است که بتوان وصفش کرد. اما باید تاب بیاوری، باید سر پا بمانی برای روز انتقام. پس برخیز و استوار گام بردار. اگه سیاه شد آسمون، خزون شده بهارمون، اگه ستاره ای نموند تو این شبای تارمون، دنیا اینجور نمیمونه، غم خدا بزرگه. صبح میشه این شبای ما، یادما یادما، خدا بزرگه. یه روز خوب میاد که از قفس رها بشن پرنده ها، شکوفه میده باغ آرزوی ما دوباره. یه روز خوب میاد نوای قلب خستمون اثر کنه، غم از دل شکستمون سفر کنه دوباره. دنیا اینجور نمیمونه، غم میمیره عشق میمونه، خدا بزرگه. صبح میشه این شبای ما، یادما یادما، خدا بزرگه. تنها چند روز طول کشید تا خود را به آذربایجان برسانم. اما هنگامی که آذرمهر را دیدم، گویی در همان چند روز از داغ آرشام 100 سال پیرتر شده بود.
داستان جگرسوزی بود. اما بدان که امروز فریدون را داریم و بر هر ایرانی آزاده واجب است که در کنار شاه این سرزمین بایستد و دست در دست یکدیگر او را در راه آزادی ایران شهر و برانداختن ضحاک یاری کنیم تا این سرزمین برای همیشه از شر ستم و جنایات او رهایی یابد. درود بر شما جوانمردان. جناب اژیر، بدانید که ما زنان آذربایجان نیز دوشادوش مردانمان در کنار فریدون شاه خواهیم ایستاد و تا روز سرنگونی ضحاک از پشتیبانی و یاری او دست نخواهیم کشید. Persian Mythology YouTube channel